اگر پیغمبر اسلام زنده می بود امروز چه می کرد؟ درباره چه مسئله ای می اندیشید پیغمبر اکبر؟ والله و بالله ما در برابر این قضیه مسئولیت داریم، به خدا قسم مسئولیت داریم، به خدا قسم ما غافل هستیم. والله قضیه ای که دل پیغمبر اکرم رو امروز خون کرده است این قضیه است، داستانی که دل حسین ابن علی رو خون دارد این قضیه است. اگر حسین ابن علی بود گفت آقا اگر میخواستی از من عزاداری بکنی، برای من سینه بزنی، برای من زنجیر بزنی، شعار امروز تو باید فلسطین باشد. کسر 1300 سال پیش مرد رفت، جمر امروز کمشنام امروز باید در و دیوار این شهر برای شعار فلسطین باید تکن میخورد. و وقت تلاش ما مسلمین در این زمینه چی بوده؟ تو خدا خجالت داره که ما خودمون مسلمون خجالت دارم من خودمون شیعه علی ابن ابی طالب بکنیم. خدا قسم من شنیدم دشمن چنین اهانتی کرده است، آمده سرزمین مسلمین رو غارت کرده است، مردانشون رو کشته است، اسیر کرده است، متعرض زنان اونها شده است، زیورها رو از گوش زنها، از دست زنهای اونها جدا کرده است. بعد همین علی ابن ابی طالب که ما اظهارش تشیعش میکنیم و یه حساسیت های بیمعنی و دروغی نشون میدیم، یک مرد مسلمان با شنیدن این خبر دق کند و بمیرد تداوار است مورد ملامت. آیا اینها مسلمان نیستن؟ اونها عزیزان ندارن؟ چیه در دنیا که امروز منکر بشود فلسطینی های آواره حق ندارن به مطلب خودشون برگردن؟ ای قرآن بخونید، الذين آمنوا و هاجروا و جاهدوا في سبيل الله بأموالهم و أنفسهم. بابا به مال کی میتونیم کمک بکنیم؟ والله واجب است، مثل نماز خوندن واجب است، مثل روزه گرفتن واجب است، این انفاق واجب است. اولین سؤالی که بعد از مردن از ما بکنن همین است، تو در زیری همبستگی اسلامی چی کردی؟ پیغمبر فرمود من سمع مسلما ینادی لا یال المسلمین ولم یجبه فلیس بمسلم. یعنی گفت هر کس که بشنود صدای مسلمانی که او فریاد میکند یال المسلمین، یعنی مسلمانان به فریاد من برسید، و نرود او را کمک نکند، او دیگه مسلمان نیست، من او را مسلمان نیست.